در آن زمان حدود الله چه قسم جاری میشد؟ مجاهدین همه آرزوی حدود الله را داشتند، چون که مجاهدین با حالات قرار و فرار بودن، محاصرات زیاد می شدن، نمیتونست که تا آخر با اون محاصره که 100 تا تانک یا 150 تا تانک بود اینا ادامه جنگ خود بده، یک روز یا 2 روز جنگ میکردن باز عقب نشینی میکردن. به این خاطر حدود الله خو جاری بود، اما چون ما دفتر و تا محکمه دوامدار نمیتوانستیم که تو محکمه دوامدار بکنیم، ولی حدود الله بعض اوقات که محاصره کمتر میشد و ما میتونستیم که تحقیقات را تکمیل کنیم و حدود الله میتوانستیم که جاری باشیم. میشه شما بگین در اون زمان چند نفر شهید شد از مجاهدین؟ شهادت مجاهدین خب به جنگ های مختلف شدن. به جنگ که در بین سبول محاصره شد، تخمین 2 روز مجاهدین جنگ کردند. بعد از 2 روز موسیفیدا سبول را خواستن، تانگایی که اونا سبول محاصره بود، موسیفیدا را خواستن که به مجاهدین بگن عقب نشینی بکنه، ما از یک طرف چند سرای تلاشی میکنیم و بعدا میریم. بعد از 2 روز ما در اون منطقه سبول که خود ما کمیته ما در اونجا بود، ما جنگ کردیم. در همون 2 روز ما 3 نفر شهید دادیم و 2 نفر هم زخمی. لجمالها رفعت بلا أركان.